8 شهریور 1335 به دنیا اومدم در خیابان جابری، خیابان دلگشا. در اون محله ما به دنیا اومدیم در یه خانواده کاملا متوسط و سنتی. در 4 سالگی نقل مکان کردیم به نارمک که یک محله تازه سازی بودش در تهران. پدرم معمار سنتی بود، سواد قرآنی داشت. سواد رو پیش مادرش که ملاواجی ده بود یاد گرفته بود. این ملاواجی ده که بیبی من باشه تو زندگی من خیلی نقش مهمی داره. مادرم هم اون زمان سواد نداشت، بعدها اکابر رفت و خوندن رو یاد گرفت و مهمترین کسی که نظر فرهنگی تو زندگی من نقش داره مادرم هستش. من 2 تا برادر بعد از خودم به دنیا اومدن، یکی 2 سال از من کوچکتر، یکی 5 سال و یه خواهری که 16 سال بعد از تولد من به دنیا اومد. قدیمی ترین خاطره‌ای که شاید دارم یک خونه سنتی قدیمی تهرانی هستش با حوض وسط و آجر فرش کف حیاط و مادرم و همین بیبیم که نشستن و من کنار اون هستم. شاید این تصویر برای من انقدر زنده است به دلیل خاطراتی که مادرم تعریف می‌کرده از اون دوران. واقعیت اینه که این خاطره رو تو ذهن خودم ندارم، تو ذهن خودم ساختم و به کمک عکسایی که از اون دوره هستش و عکس مادرم در همون حیاط به نظرم میاد که این قدیمی ترین خاطره منه. ولی حتما یک عواملی مثل اون عکس و مثل اون روایت‌ها و مثل اون چیزی که بعداً میشه سینما تاثیر گذاشته تا به این خاطره تو ذهنم اون قدیمی ترین خاطره تصور کنم. به دلیل اینکه کسی نبود توی خونه که خیلی به درس مشغولم برسه، در واقع یک جور فرهنگ آموزش پرورشی سنتی مذهبی توسط بیبیم به من منتقل شد یا رو من تأثیر گذاشت. یعنی همین که من زودتر از موقع میتونستم بخونم کمک کردش که تو مدرسه بعدها خیلی سریع رتبه‌های خوبی بیارم. تو مدرسه معمولا شاگرد اول بودم، علاقه‌مند به کتاب خوندن شدم. نگاه در واقع مذهبی رو تا چندین سال به دلیل رابطه نزدیک با بیبیم داشتم به شدت داشتم و از همین طریقم پرسشگری ها مثلا شروع شد. به این معنا فکر کنم که این خانم محترم خیلی تأثیر داشته تو زندگی من. نارمک ماجراش اینه که آشنایی خانوادگی پیدا کردیم با یک همسایه‌ای. آقایی بود بهش میگفتیم آقا جان، آقای رئیس فیروز بودن، برادرزاده مهدی رئیس فیروز که کارگردان صاحب نام دهیستی سینما ایران هستش. بیژن رئیس فیروز که برادرزاده اون باشه پسر بزرگی این خانواده بود. علاقه‌مند به سینما بود به دلیل عموش شاید و این علاقه‌مندی رو به یک نحوی به من منتقل کرد. برای اینکه خاطرم هستش که خیلی وقتا می اومد و به هوای این که من رو به سینما ببره لابد پول بلیت من و خودش رو از مادرم میگرفت و من اولین خاطرات سینماییم رو سینما رفتن همراه بیژن رئیس فیروز به یاد دارم. سینما مراد میرفتیم و یکی از استودیوها فکر میکنم عصر طلایی اگر اشتباه نکنم در منطقه نارمک بود. درنچه اونجا ما خیلی شاهد فیلم برداری فیلم ها هم بودیم. بعدها که من دبیرستان میرفتم یک روزی دیدم که جای شلوغ یک لافتوزی تو محل ما بودش. رفتم نزدیکتر دیدم دارم فیلم برداری میکنم. فیلم برداری بود که فکر میکنم آقای نصرت کریمی مشغول کار بودن، مرحوم ایدالله صمدی تعریف که بچه محل ما بود و ما نمیشناختیم همدیگه رو. بعدها که تو سینما با هم آشنا شدیم گفتش که اون هم در همون روز همون جلسه فیلم برداری رفته بود و به آقای نصرت کریمی علاقش رو گفته بود در مورد سینما و وارد پرف سینما شده بود. واقعا من یک دنیای کودکی به معنایی که انتظار میره از بچگی و کودکی نداشتم.
مادرم خیلی ازم توقع زیادی داشتش که درس خون باشم، تکالیفم درست انجام بدم، در نتیجه بازیگوشی نکنم و همینا به اضافه عوامل دیگه‌ای که من علاقه‌مند کرده بود به کتاب باعث شد که من بچه کتابخونی باشم. وقتی بینوایان رو دیدم از شدت علاقه‌ای که به اون فیلم پیدا کردم و در همون سن کودکی عاشق کوزت شده بودم، کتاب بینوایان رو نسخه خلاصش رو جیبیش رو 2 بار تابستون اون سال در 10 سالگی شاید خوندم. این عادت کتاب خوندن همراه من موند تا الان. در نتیجه کمتر مثل بقیه بچه‌ها شیطنت‌های کودکانه داشتم. فوتبالم بازی می‌کردم، شلوغ‌کاری هم می‌کردم لابد تو مدرسه‌مون، ولی یک کمی جدی‌تر بودم، یک کمی متفکرتر بودم انگار، در حالی که بایستی در کودکی آدم کودکی کنه. دبستان علوی‌نیا میرفتم در نارمک که درست ضلع جنوبی دانشکده علم و صنعت هستش. 6 سال دبستان رو اونجا رفتم، ولی برای دبیرستان دیگه رفتم به دبیرستان ملی خوارزمی. مادرم به هر حال با وجود اینکه ما خیلی امکانات مالی مناسبی هم نداشتیم، ولی اصرار داشت که من حتما دبیرستان خوب برم. نقش مادرم در زندگی من خب خیلی خیلی نقش اساسی هست و همین که این توجه رو داشت، این نگرانی رو برای من که پسر بزرگش هم بودم، شاید بیشتر انرژیش رو صرف من کرد، انگیزه شد برای این که بره و خوندن نوشتن یاد بگیره. خیلی فرهنگی بود، مرتب مجله میخوندش، کتاب میخوند و مثلا یکی از خواننده‌های پروپاکورس تمام کار بیضایی بود. تحصیلات آکادمیک لزوماً به معنی این نیست که یک نفر میتونه این حساسیت فرهنگی رو داشته باشه. در یک زمانی فهمیدم که من استعداد نقاشی دارم. به شکل غیر عادی علاقه‌مند به نقاشی هستم. وقتی که کشف کردم این وسیله رو، دیگه به هیچ کس رحم نمی‌کردم. یعنی تمام دفترچه‌های خودم و دفترچه‌های مشق برادرام و اینا پر بود از نقاشی‌های من. ولی متاسفانه این منحرف شد به سمت کپی کردن و یه جور فراگیری مهارت ترسیم کردن. این مسیر رو ادامه دادم در دبستان. کار رافائل کپی می‌کردم و اینا. در شاید مثلا 14-15 سالگی که کم کم داشتم یک سطح دیگه‌ای از زندگی رو تجربه می‌کردم، کتاب خوندن‌ها و آشنایی با صادق هدایت و مارتین لوتر کینگ و کافکا و ساعدی و در همون دوره دبیرستان، یادمه که یک کار تجربی نقاشی هم می‌کردم. مثلا با ترکیب جوهرهای مختلف کارهای ابستری رو می‌کشتم. شاید به دلیل اینکه کم کم در دوره دبیرستان فردوسی می‌خوندم، بعد نگین می‌خوندم، رودکی می‌خوندم، یعنی با اینکه نزدیک نبودم به این عرصه‌های در واقع رسمی حوزه هنرهای تجسمی، ولی از دور به هر حال یه چیزایی رو متوجه می‌شدم. اینه که نقاشی کردن برام خیلی جدی شده بود و معروفم بودم. یه مجله‌ای رو در دبیرستانمون، گروه فرهنگی خوارزمی بود، فکر می‌کنم یا فقط مدرسه ما بود، شماره 3 بود، به اسم پوپک در می‌آوردیم که من صفحه‌بندی می‌کردم، طراحی می‌کردم، نقد سینمایی توش می‌نوشتم همون موقع، یا نقد کتاب مثلا می‌نوشتم، تئاتر کار می‌کردم. من یکی از قصه عباس پهلوان رو تنظیم کردم برای اجرای صحنه‌ای و بعد نوشته‌اش نوشتم و کارگردانی و اینا. یکی از قصه های ساعدی رو از مجموعه شب‌نشینی با شکوهش باز تنظیم کردم. این کاملا خام بود این کاری که می‌کردم، این اصلا کار جدی نبود برای تئاتر. یا اون موقع انتظار می‌رفتش که ما برای جشن آخر سال یه تئاتر کمدی چیز برای سرگرمی درست بکنیم، ولی ما بیخود و بی جهت از این کارهای اداهای خیلی جدی در می‌آوردیم. می‌خوام بگم معروف بودم تو دبیرستان.
من نمایش کرگدن آقای سمندریان رو که تو تالار فردوسی دانشگاه ادبیات اولین بار اجرا شد همراه بیژن رئیس روز رفتم و دیدم. حیرت انگیز بود برام. نمایش سگی در خرمنجا رو کار عباس جوانمردینا رو در تالار 25 شهریور اون زمان سنگلج امروزی همراه ایشون رفتم. بازرس گوگل رو که انتظامی کارگردانی کرد رفتم که خیلی روی من تأثیر گذاشت برای اینکه طراحی صحنه رو برای اولین بار اون موقع دیدم. این معاشرت و رفتن به این جور فضاها شاید یک عاملی بود همراه خوندن کتاب‌های مختلف، عاملی بود برای اینکه من رو در حالی که تو دبستان مثلا دختران پسران می‌خریدم و مطالعه می‌کردم، یعنی اهل مطالعه بودم، مجله کودکی رو داشتم اون موقع که اون بچه‌ها در میومد و دختران پسران. در همون دوره دبستان یادمه که نمیدونم چرا حالا از کجا پیش اومده بود مجله دانشمند رو می‌خریدم و می‌خوندم. دانشمندم خب خیلی بحث‌های علمی داشت ولی بحث‌های ترسناک راجع به روح برای من خیلی جذاب بود و می‌خوندم، گاهی می‌ترسیدم اینا رو واسه دوستان تعریف میکردم، اونا هم میترسیدن که روح از بدن جدا میشه. به هر حال میخوام بگم یه جنبه سرگرم کنندگی لابد توی این مطبوعات وجود داشت، مطبوعاتی که من باشون سر و کار پیدا کردم. یک دخترم بگم داشتم، اون خیلی اهل خوندن مجله بود. ما هر وقت خونمون میرفتیم، خونه یه عمم میرفتیم، من دیگه به بقیه کار نداشتم، یعنی با بچه‌ها دیگه بازی نمیکردم، میرفتم در یه اتاقی که پستوی رخت خوابا بود، رخت خوابا رو اونجا جمع می‌کردن، یه قفسه‌ای داشت پر از مجله. یعنی این تصویر واقعا همیشه توذهنم هست که من روی این رخت خواب میرفتم میشستم و این همه این مجله ها رو ورق میزدم و بوی کاغذ کاهی مرکبش هنوز تو مشامم هست. من درگیر اینا بودم. دبیرستان خوارزمی هم که رفتم کتاب میخوندم، حتی جایزه‌ای هم که میدادن گاهی به من به مناسبت‌های حالا به خاطر نقاشیم و اینا، چیز عجیبی بود. مثلا یادم یکی از معلما کتاب ژئوپلیتیک گرسنگی خوزه دو کاسترو رو به من، مثلا بچه کلاس 8 دبستان مثلا، خب یه کتابی اصلا راجع به جغرافیای گرسنگی در دنیا و مسائلی از این قبیل، من تو اون سن خب طبعا خیلی نمیتونستم با دقت همینا رو متوجه بشم ولی میخوندم. یا بشرچیست مارک توین رو که اصلا یه نگاره فلسفیه خوندم و تأثیر گذاشته بود، اصلا اون نگاه فلسفی رو من تأثیر گذاشته بود به قدری که در یکی از کلاس‌های انشا که انشا هم خوب بود یه بار گفتم که من انشا ننوشتم ولی میخوام بیام راجع به این موضوع صحبت کنم و رفتم راجع به این موضوع صحبت کردم، راجع به نگاه مارک توین به هستی اصلا و به چیستی انسان که معلممون هم تعجب کرد از این حرفایی که من میزدم. گفت خب مثلا نمرت خوبه ولی این مزخرفا رو بذار کنار، مثلا پرت پلا چیه، این کی این حرفا رو زده. سرگرمی تابستونی می بود که زندگی مشاهیر رو می نوشتم و قیافشون رو هم میکشتم، چهرهشون رو میکشتم. همین مارک توین رو به دلیل اینکه خلاصه زندگیشو نوشته بودم از همون موقع اسم واقعی، اسم اصلیش تو ذهنم مونده، ساموئل لانگهورن کلمنز.